الدرس العاشر، درس دهم از کتاب لغت زبان عربی. مقعد التلمیذ، جای نشستی طلبه. یقرأ، میخواند. یکتب، مینویسد. خذ، بگیر، یعنی برای مردان گفته می شود. خذی، بگیر، برای زنها گفته می شود. هاتی، بده، برای مردان. هاتی، بده، برای زنان. ورق، ورق. اوراق، ورقها، صیغه جمع. کرسی، کرسی، میز. کراسی، کرسی ها یا که میزها. این مقعد التلمیذ، در کجاست جای نشستی طلبه؟ هناک فی الفصل، آنجا در صنف است. ما هذا، چی است این؟ کرسی، کرسی است، یعنی میز است. لمن، هو، از برای کیست وای؟ للمعلم، از برای معلم است. خذ القلم، بگیر قلم را. هات الكتاب، بده کتاب را. عبدالله یقرأ الدرس، عبدالله میخواند درسش را. سلیم یقرأ الكتاب و محمود یکتب الدرس، سلیم میخواند کتاب را و محمود مینویسد درس را. ما هذا، چی است این؟ مقعد التلمیذ، جای نشستی طلبه. این رشید، در کجا است رشید؟ هناك فی الحجرة یقرأ الدرس، آنجاست در حجره، در غرفه میخواند درس را. این عبدالله، در کجا است عبدالله؟ فی الفصل یکتب، در صنف مینویسد. یا فاطمة خذی هذه الاوراق، ای فاطمه بگیر این ورق ها را. یا زینب هاتی تلک الاقلام، ای زینب بده این قلم ها را. لمن هذا الکرسی، از برای کیست این کرسی؟ للمعلم، از برای معلم است.